بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. با برنامه دیگر از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه خدمت شما عزیزان و سروران هستیم و امیدواریم که در هر کجایی که هستید و در این لحظات دارید تصاویر ما را به صورت زنده مشاهده می کنید، صحت و سلامت و پیروز و کامگار بوده باشید. اجازه بدهید که باز هم در آغاز برنامه به مهمان این برنامه از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه یک خیر مقدم و خوش آمدید عرض کنم و خوشحالم که امروز جناب استاد فضل الحق سلیمانی را در استودیوی برنامه بازسازی اندیشه همراه داریم. جناب استاد، خدمت شما از طرف خودم و بیننده های عزیز و گرامی عرض سلام و ادب دارم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم خدمت شما جناب استاد سیغان عزیز و همچنین خدمت همه بینندگان عزیز و محترم عرض ادب دارم و ادب و احترام و الله رو شاکرم و سپاسگزار از اینکه این فرصت در اختیار بنده قرار گرفت تا در خدمت شما بینندگان باشم. سلامت باشین استاد گرامی. من خوشحال هستم بار دیگر که همراه با شما در میشه بگم که اولین برنامه از سلسله برنامه‌های بازسازی اندیشه و در کل اولین برنامه از برنامه‌های شبکه جهانی وصال حق ما و شما دیگه مقابل هم نشستیم و کم سعادتی از طرف بنده بوده جناب استاد سیغان که ما در هیچ برنامه من و شما تا حالا با هم نرفتیم. سلامت باشین استاد بزرگوار. خب بیننده های عزیز و گرامی، خداوند عزیز و کریم را شاکر هستیم که واقعا بار دیگر فرصت داد تا همراه با شما عزیزان پیرامون بحث یا یکی از مباحث دیگر در این برنامه همراه و همگام بوده باشیم. همون گونه که مستحضر هستید طی چند برنامه گذشته از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه پیرامون شبهاتی که در ارتباط به زن مطرح شده است صحبت نمودیم. ما بحث را از جایگاه و حقوق زن در اسلام آغاز کردیم و همچنین پیرامون زن در آیین مسیحیت صحبت شد و همچنین در برنامه دیگر مقارنه و مقایسه داشتیم میان حقوق و جایگاه زن در جامعه اسلامی و جامعه غربی و در برنامه گذشته پیرامون شبهاتی که در ارتباط به میراث مطرح شده بود و همچنین در ارتباط به چند همسری صحبت‌هایی داشتیم و در این برنامه از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه باز هم بحثمان پیرامون پاسخ به شبهاتی که پیرامون زن مطرح می شود همچنان ادامه دارد و ان شاء الله در این برنامه پیرامون این که چرا پیامبر صلی الله علیه و سلم بیشتر از 4 همسر داشتند و حکمت از تعدد زوجات پیامبر صلی الله علیه و سلم چیست و چرا شهادت
یک مرد برابر با 2 زن است یا 2 زن برابر با یک مرد است و اینکه چرا زنان ناقصات عقل و دین خطاب شده اند. پیرامون این مباحث انشاءالله همراه با جناب استاد فضل الحق سلیمانی صحبت خواهیم داشت. خب جناب استاد گرامی، بحث را البته از اینجا آغاز میکنیم که ما در قرآن کریم آیات متعدد داریم که مسلمانان را از داشتن 4 همسر یا بیشتر از 4 همسر در آن واحد قرآن کریم منع فرموده است. و از طرف دیگه میبینیم که پیامبر صلی الله علیه و سلم قدوه و اسوه و الگوی برای ما هستند و بر ایشان قرآن کریم نازل شده است و در زمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در میان جامعه‌ای که مبعوث شدند بحث چند همسری مطرح بود و در زمان جاهلیت عرب ها بیشتر از 10 زن و بیشتر از آن یا کمتر از آن داشتن، عموما بیشتر از 4 زن داشتن. و میبینیم که وقتی صحابه بزرگوار به اسلام در حین بعثت پیامبر صلی الله علیه و سلم به اسلام مشرف شدن، پیامبر صلی الله علیه و سلم دستور دادند که از 4 زن بیشتر در عصمت نداشته باشند. یعنی بیشتر از 4 زن میتونن طلاق بدن و فقط حق دارن که 4 زن داشته باشند و خودشان بیشتر از 4 زن داشتن و در حین وفاتشان 9 زن هنوز 9 تن از امهات المؤمنین هنوز هم در آن وقت حیات داشتن. چرا؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم خودشان الگو و اسوه هستند، بیشتر از 4 زن داشتن و مؤمنان حق ندارند که بیشتر از 4 زن داشته باشند. الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. همون گونه که شما اشاره فرمودید جناب استاد سیغان، در زمان نزول قرآن و در زمان بعثت رسول صلی الله علیه و سلم موضوع بحث چند زنی نه تنها در جزیره العرب بلکه در کل دنیا، در حتی یعنی تمدن‌های خارج از جزیره العرب هم مسئله متداولی بوده، مسئله نبوده که چیز جدیدی بوده باشه. همونجوری که شما اشاره فرمودید اسلام آمد و این رو محدد کرد و مشخص کرد. اما چرا خود پیامبر امت علیه السلام با وجود اینکه امر کردن و آیات قرآن کریم رو تلاوت کردن بر امت که بیش از 4 زن اجازه ندارن داشته باشن، خودشون بیش از 4 زن داشتند، با وجود نزول آیات و عمل متبعین ایشون به آیات، ایشون خودشون تا آخرین لحظه حیات، در لحظه حیات 9 همسر به نام ایشون بود و در خانه ایشون زندگی میکردن. باید عرض بکنیم که درباره رسول صلی الله علیه و سلم وقتی ما صحبت میکنیم در خود قرآن کریم، ما احکام و دستورات خاصی رو ما خطاب به رسول صلی الله علیه و سلم داریم که این احکام و دستورات با توجه به جایگاه اون حضرت علیه السلام و با توجه به اینکه ایشون رأس هستند و امیر بودند و فرمانده بودند و ایشون اولین نفر این امت هستند و موقعیت ایشون در دعوت، موقعیت ایشون در قیادت و رهبری این امت ایجاب میکرد و اقتضا میکرد که ایشون قوانین خاصی داشته باشند و احکامی از طرف الله تعالی برای ایشون در قرآن کریم نازل شد که رسول الله صلی الله علیه و سلم رو در بعضی از امور مستثنا میکنه نسبت به آنچه که قاطبه امت و پیروان ایشون اطاعت میکنن. من جمله ما میتونیم به موضوع نماز تهجد یا همون نماز شب اشاره بکنیم. ما در سوره مبارکه اسراء در آیه 79 آیه خطاب به رسول الله صلی الله علیه و سلم داریم که ایشون رو در موضوع نماز تهجد رو بر ایشون واجب میکنن. یعنی نماز شب خواندن برای رسول صلی الله علیه و سلم علاوه بر نماز عشا که ما همه میخوانیم اون تعداد رکعاتی که هست و وترش، برای رسول صلی الله علیه و سلم خواندن نماز تهجد که در 1/3 آخر شب غالبا خوانده میشه برای ایشون واجب بود و این حکم خاص ایشون بوده و نه خاص امت. ما در آیه 79 داریم که الله تعالی میفرماید که و من اللیل فتهجد به نافلة لک، این حکم واجب برای شماست، نافلة لک یعنی واجبت لک. این حکم واجب بود برای رسول صلی الله علیه و سلم و برای دیگر امت واجب نیست. یعنی ما الان برای ما واجب نیست که مثل نمازهای 5گانه
نماز تهجد بخوانیم و اگر نخوانیم ملامت بشیم و یا اینکه قضا به جا بیاوریم. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ایشون واجب بود. این یک از احکام خاصی ایشون هست که در قرآن کریم ذکر میشه. ما باز حکم صدقات و زکات رو داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم کسی به ایشون زکات پرداخت نمی‌کرد و صدقه نمی‌گرفتن، نه زکات می‌گرفتن و نه صدقه می‌گرفتن. با وجود اینکه شاید در پاری از اوقات یعنی وضعیت اقتصادی به نحوی بود که نیازمندم بودن شاید، اما گرفتن صدقات و زکات، یعنی آن پولی که از زکات خارج میشد، آن مالی که از زکات خارج میشد و یا آنچه به عنوان صدقه کسی میخواست پرداخت بکنه، اگر کسی میآورد به رسول الله صلی الله علیه و سلم و اهل بیتشون نباید میگرفتن، جایز نبود، اما هدایا رو قبول میکردن. خب این حکم هم خاص به رسول الله صلی الله علیه و سلم هست و دیگر امت این حکم رو ندارن. ما به عنوان نمونه باز مثلا مسئله صوم وصال رو داریم، یعنی روزه مستمر، روزه‌ای که چند روز پشت سر هم متداولا، یعنی پشت سر هم این روزه انجام میشه بدون اینکه افطاری صورت بگیره و فقط جرعه آبی در شب نوشیده میشه و رسول الله صلی الله علیه و سلم امت رو از این منع کردن، اما خودشون به این انجام میدادن و این کار رو خودشون انجام میدادن و برای ایشون احکام خاص خودش رو داشت. یکی از مواردی که در حیطه و چارچوب این احکام داخل میشه هم موضوع بحث ازدواج هست. ما در موضوع ازدواج بنا به آیات سوره مبارکه احزاب من جمله آیات 50 51 52 53 از سوره مبارکه احزاب، الله متعال آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم از همسران داشتند و انتخاب کردند رو، اینها رو در تعداد محدد نکردند، یعنی اینکه فقط 4 تا باشه. آن حکم 4 تایی که در سوره مبارکه نساء در آیه 3 برای کل امت نازل شد که بیشتر از 4 زن نباید داشته باشن در آن واحد، اون حکم مخصوص غیر نبی صلی الله علیه و سلم هست. خب یعنی پیامبر امت چرا؟ این الله تعالی که مشرع هست. ما وقتی که از 4 تا صحبت میکنیم، چرا 4 تا؟ چرا 5 تا نشد؟ چرا 6 تا نشد؟ چرا 8 تا نشد؟ چون آیات قرآن کریم که امر الهی است، آیات برای ما 4 تا تعیین کرد. معلوم موضوع این است که چرا خود پیامبر صلی الله علیه و سلم بیش از 4 گرفتن. خب اگر خود همین 4 از کجا آمد اصلا؟ خود همین 4 که برای امت آمد از کجا آمده؟ حکم الهی است، آیه قرآن کریمه. قرآن کریم برای امت، برای مسلمین غیر از پیامبرشان 4 تا اجازه داد. همین قرآن کریم و همین آیات کلام الله مجید برای رسول صلی الله علیه و سلم حکم دیگری داده. یعنی شما میخوان بگن جناب استاد که وقت در قرآن کریم امر یا دستور برای مسلمان ها داده میشه، دیگر جای این نیست که بحث بکنی و مناقشه بکنی که چرا بیشتر آمنا و سلمنا بگیم. موضوع وقتی که ما از قرآن کریم صحبت میکنیم، خب خطاب ما کسی است که به قرآن باور داره. ما خطاب ما کی است؟ خطاب ما کسی است که اصلا به قرآن باور داره و 4 تا اون 4 تا رو قبول داره که تا 4 تا هست. کسی که اصلا قبول نداره که خود 4 تا هم قبول نداره اصلا. میگه همون 4 تا رو شما از کجا آوردید؟ ما بگیم قرآن آورده و خدا گفته، و میگه خدا کیه، قرآن کیه؟ و اون بهشون گفته شده، بعضی از مشرکینی که گفته میشد و اذا قیل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن، وقتی به اونا گفته میشد که سجده بکنید برای رحمان الله متعال، خب یکی از اسماء الله متعال رحمان است، گفتن این رحمانی که شما میگید که ما نمیشناسیم این اصلا. اگر کسی چون این تصور و دیدگاهی داشته باشه که بحث ما با اون کاملا جداست. ما فعلا موضوع ما خطاب ما کسانی هستن که شاید این سوال برای اونها ایجاد شده از مسلمین که آیه قرآن کریم گفته 4 تا و ما قبول کردیم. ما کان للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. در خلال همین آیاتی که در سوره مبارکه احزاب در موضوع ازدواج و موضوع احکام خاص رسول صلی الله علیه و سلم نازل شده، آیه 36 همین آیه باز در موضوع چی صحبت میکنه؟ همین آیات قبلش درباره آیاتی است که درباره اهل بیت پیامبر علیه السلام نازل میشه و آیه مشهور تطهیر، و آیات بعدی که همین آیاتی است که اجازه داده پیامبر اکرم علیه السلام بیش از چند همسر داشته باشند. در خلال همین آیات آیه 36 است که برای هیچ مرد مؤمنی و زن مؤمنی شایسته نیست که وقتی الله تعالی و پیامبرش امری رو در یک موضوع خاصی صادر کردن که ایکون لهم الخیرة من امرهم، خود رو در پذیرش و یا عدم پذیرش این حکم اختیار بده. این تقاضای اسلام هست. وقتی که اسلام، ما میگیم اسلام یعنی تسلیم شده، اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین.
وقتی گفته میشه که اسلام بیار، مسلمان بشی، یعنی چی؟ یعنی تسلیم شدن در حکم برابر حکم الله تعالی و حکم رسول الله صلی الله علیه و سلم. و این تسلیم شدن هم نه به خاطر یک تقلید کورکورانه است، این تسلیم شدن به خاطر آن حقایقی است و به خاطر اون واقعیت‌هایی است و به خاطر اون دلایل قوی و اون دلایل غیر قابل انکاری است که در قرآن کریم وجود داره که حقانیت این کتاب رو برای ما ثابت کرده و همچنین در نبوت رسول صلی الله علیه و سلم. برمیگردیم سر موضوع خودمون که الان ما وقتی که موضوع بحث 4 زنی مطرح است، در قرآن کریم فرموده 4 زن. بله. منی که به قرآن کریم ایمان دارم، اگر ایمان دارم سمعنا و اطعنا، اینو قبول کردیم که الله فرمود 4 زن. الله متعال در همین کلام پاکش برای رسول صلی الله علیه و سلم که قائد این امت است، رهبر این امت است و ایشون سکان کشتی هدایت امت به دست ایشون بوده، در اون طوفان‌های متلاطمی که در صدر اسلام در ابتدای راه دعوت وجود داشت، مصلحت‌ها و حکمت‌های فراوانی در تعدد زوجات مطرح بوده برای حضرت علیه السلام که اقتضا می‌کرده بیش از 4 زن داشته باشند. مثلا چه حکمت‌های جناب استاد در این موضوع ما الان وقتی که درباره حکمت‌ها بخوایم صحبت بکنیم، پس ما به این نتیجه میرسیم که اولا ازدواج رسول صلی الله علیه و سلم بیش از 4 تا طبق اجازه الله متعال و طبق احکام خاص ایشون است که در سوره مبارکه احزاب از آیات عرض کردم خدمتتون 50 به بعد درباره رسول صلی الله علیه و سلم در این باره داده شده. پس یک تفاوتی بین موضوع تعدد همسران در 4 زن بیشتر یا کمتر برای امت و رهبر امت در قرآن کریم ثابت است. یعنی خوب فرمودین جناب استاد. واقعا امروز برخی ها وقت فریب شبهات مخالفین را میخورن و گل میخورن و دیگه متوجه نمیشن، علتش است که اصلا فکر کنم که مطلع نیستن، آگاهی ندارن که بعضی احکام خاصی هست که مختص به پیامبر صلی الله علیه و سلم است. یعنی نمیشه وقتی بیاین سوال کنن که چرا پیامبر الگوست، پیامبر اسوه بودن، پیامبر ما پیرو پیامبر هستیم، وقتی پیامبر بیشتر از 4 زن داشتن ما هم باید بیشتر از 4 زن داشته باشیم. علتش برمیگرده به این که استاد گرامی که اصلا شاید اطلاع نداشته باشن که برخی از احکام مختص پیامبر صلی الله علیه و سلم. یعنی ما باید اینجا یک تفکیک قائل شیم که بعضی احکام ما داریم که خاص پیامبر رسول الله صلی الله علیه و سلم است و این احکام هم این گونه نیست که فکر بکنن بعضی بگن خب حکم هایی که به نفع پیامبر بوده همیشه اینطوری باشه. نه، کلا و حاشا. موضوعی که ما الان گفتیم مسئله تهجد، واجب شدن تهجد بر رسول صلی الله علیه و سلم، اگر آیا این مسئله ما کسانی که میگن خب پیامبر اکرم علیه السلام چرا 11 تا همسر گرفتن حکم خاص بوده بگه منم خب تابعشونم، آیا شما قبول میکنی که نماز تهجد هم بر شما واجب هست؟ حتما باید هر شب 11 رکعت نماز تهجد بخونی شما و اگر نماز شما قضا شد نمازشو قضایی به جا بیاری شما؟ آیا شما قبول میکنه که هیچ صدقه و هیچ زکاتی به شما تعلق نگیره، یعنی منافع مادی فراوانی است؟ آیا شما قبول میکنی که صیام وصال بگیری، چند روز پشت سر هم روزه بگیری؟ مسائلی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم تابع قرآن بوده. و ما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه. این جمله است که تمام انبیاء الهی گفتن. الله متعال از زبان شعیب علیه السلام در قرآن کریم ذکر میکنه این جمله رو، اما این کلام همه انبیاء الهی است. و ما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه. من نمیخوام مخالفت بکنم با اون چیزی که شما رو از اون منع کردم، اما در جایی که حکم خاصی به شخص که مشرع دین است و پیامبر هست و خود اون با وحی در ارتباط است نازل میشه، خود شخص در وهله اول ملزم به اتباعه، اون باید بپذیره. آیا احکامی که خاص رسول صلی الله علیه و سلم است بر رسول الله صلی الله علیه و سلم وحی میشد، آیا بر من و شما هم وحی میشه؟ نه. خب من میتونم ادعا بکنم که بر من وحی میشه. بر من امروز جبرئیل علیه السلام اومد و به من اینجوری گفت، من اگه همچین ادعایی بکنم ادعای نبوت کردم، کافر شدم. مسائلی هست که خاص رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده و شرایط خاص ایشون بوده و اینها در قرآن ثابت است. و رسول الله صلی الله علیه و سلم در موضوع تعدد همسران یک ذره هم از حکم الله متعال تخطی نفرمودن، کلا و حاشا، و بلکه دقیقاً همون چیزی رو که خطاب به ایشون در قرآن نازل شده بود اجرا کردند و ما هم ملزمیم آن چیزی که خطاب ما در قرآن کریم نازل شده به اتباع از رسول صلی الله علیه و سلم در تبعیت امر الهی ما هم تابع همون امر باشیم. اما در موضوع تعدد همسران و حکمت تعدد همسران رسول صلی الله علیه و سلم اگر بخوایم صحبت بکنیم که خود این موضوع هم باز
شرح این موضوع و فهم این موضوع برای ما کمک میکنه در اینکه چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم متفاوت بود حکم ایشون با حکم دیگر امت. اجازه بدید قبل از اینکه وارد موضوع بشیم، به خاطر اینکه موضوع بهتر جا بیفته، یکی دو مقدمه رو با هم مرور بکنیم. بفرمایید. ما وقتی که درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم و شرایط اجتماعی ایشون صحبت میکنیم که ازدواج یکی از مسائل است که در امور اجتماعی یک جامعه باید بررسی بشه. بله. ما وقتی که میایم یک عادات و رسومی رو در یک جامعه بررسی میکنیم، اول باید اون جامعه رو از لحاظ اجتماعی بشناسیم و بعد بیایم ببینیم که در اون جامعه این عادات و رسوم چقدر نقش داشته و چقدر لازم بوده و آیا خطایی صورت گرفته و یا نگرفته در ضوء شناخت آنچه که در اون جامعه اتفاق میافتاد. ما وقتی سخن از رسول صلی الله علیه و سلم دعوت میکنیم، صحبت از یک جامعه‌ای داریم که جامعه عرب آن زمان است، یک جامعه مشرک است، جامعه‌ای که در اون تعدد زوجات بسیار پررنگه. سخن از جامعه‌ای داریم که در این جامعه ارتباط زن و مرد حد و مرزی نداره. جامعه‌ای که اونها به حدی معتادند به خوردن خمر و یا همون شراب که ما برای نوشیدنی های امروزی خودمون به مانند آب و چای معتادیم. این جامعه ای رو که ما صحبت میکنیم این جامعه است. در جامعه ای که در اون جامعه برای رابطه بین مرد و زن هیچ تعریفی نشده، بلکه زنهایی هستند که در داخل خانه های خودشون پذیرای هر مردی هستند، نه یک مرد بلکه 10 مرد. در رابطه ازدواج وقتی صحبت میکنیم به تعبیر فرموده شما چند مدل ما نکاح داریم که اون اسمش رو نکاح میگذاشتن، اما غیر از فساد و فسق و فجور خیلی از موارد اون نام دیگری نمیتونستیم ما برام بگذاریم. یک موردش همین ازدواج رسمی بود که ما داریم، خواستگاری میشد، دو طرف موافقت میکردن، مراسم میگرفتن و عملی انجام میشد. مورد دیگری که اسمش رو اونها نکاح میگذاشتن و عیب نمیدانستن این بود که یک زنی با هر چقدر از مردها میخواست نزدیکی میکرد. و یا اینکه مورد دیگری بود که 10 نفر همزمان با هم به سراغ یک زن میرفتن و بعد از اینکه فرزندی به دنیا می آمد بعد می اومد یکی از اینها رو میگفت خب این بچه تو بعد قبول میکرد که بچه اینه. یا اگر هر کسی میرفت سراغش پرچمی روی در خانه خودش نصب کرده بود زن و هر کسی که می آمد نه نمیگفت و وقتی که فرزندی به دنیا می آمد چهره شناسی رو می آوردن تا ببینن که این چهره به کی شبیه تره، بعد میگفتن مال فلانه. یا اینکه بعضی وقتها مردی زن خود رو پیش مرد دیگری که احساس میکرد از لحاظ نجابت و شرافت و درجه و مقام اجتماعی بالاتر هست میفرستاد تا بره با اون نزدیکی بکنه و بچه این صاحب یک درجه و شرافت بالاتری بشه. در همچین جامعه‌ای ما از رسول الله صلی الله علیه و سلم صحبت میکنیم. ما در همچین جامعه‌ای که انقدر آزادی هست در اشباع غرایز جنسی که هیچ حد و مرزی نیست، درباره رسول صلی الله علیه و سلم صحبت میکنیم. درباره فردی صحبت میکنیم که در اوج زیبایی، در اوج کمال، در اوج جوانی، در جامعه شرافت و در اوج شرافت و نجابت و جایگاه اجتماعی، در شهری که تمام زنهای مکه، نمیگم فقط تنها دخترانی که ازدواج نکرده بودن، بلکه حتی زنهای مکه که شوهر داشتن آرزو میکردن که شوهرشون بمیره و شوهر همسر همچین زنی بشن و شاید حتی دوست داشتن که شوهرشون زنده هم هست یک ارتباطی با همچین مردی داشته باشن. ما در جامعه از مردی صحبت میکنیم، از جوان زیبارویی صحبت میکنیم که تمام زنهای جامعه اون شیفته و شیدای این مردن. ما الان میایم درباره این موضوع صحبت میکنیم. من این رو به خاطر این باز کردم که چون بعضی وقتا انسان میشنه استاد صیقل که یک عده انقدر گستاخی میکنن، یک عده که نه معنایی از شرافت فهمیدن، نه مفهومی از نجابت میدانن و نه تجربه از عفت دارند، اینها با یک پرونده سیاه از رابطه های اخلاقی نامناسب دهن کجی میکنن به رسول الله صلی الله علیه و سلم، به شخصی که در نجابت و در عفت و پاک دامنی فرشتگان آسمان پیش اون حیا میکنند. در برابر همچین شخصی اینها دهن کجی میکنن و در موضوع تعدد زوجات کسانی که این شبهات رو مطرح میکنن که چرا پیامبر اسلام علیه السلام بیشتر از 4 تا زن داره، اونها نه به خاطر دلسوزی به مسلمین، نه به خاطری که اونها واقعا در ذهن اونها شبهه ایجاد شده، من خطاب من به اون کسایی است که اصل این شبهه رو میان مطرح میکنن، نه اون عده از مسلمانان ما که خب ناآگاهن و برای اونها جای سوال است و میخوان این براشون حل بشه. اما
اصل فتنه از جایی شروع میشه که عده‌ای مغرض میخوان بیان و رسول الله صلی الله علیه و سلم رو متهم بکنن به این که پیامبر شما کسی بوده که به دنبال شهوت بوده، به دنبال این بوده که این شخص غرایز نفسانی خودش رو اشباع بکنه و بس رسالت رو بهانه‌ای کرده برای دست یافتن به اغراض خودش. اینها کسانی هستند که در کلامی که نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم میزنن، الله متعال به تعبیر قرآنی کبرت کلمتا تخرج من افواههم یقولون الا کذبا. خیلی سنگین حرفی که از به زبان میارن، اینها جز دروغ چیز دیگری ندارن. اینها کسی رو متهم میکنن به تمایلات جنسی، کسی رو متهم میکنن به شهوت رانی، نعوذ بالله، که در اوج جوانی و زیبایی و در جامعه‌ای که هیچ حد و مرزی نیست، در جامعه‌ای که عادی هست، اصلا جامعه‌ای که هم میگن تا نباشد از جانب معشوق کششی، کوشش عاشق بیچاره به جایی نرسد، در جامعه‌ای که معشوق‌ها خودشون طالبند، در جامعه‌ای که کسانی که طرف مقابل بودن زنها خود اونها طالبند. هنر در اینه که وقتی زنی مردی رو دعوت کرد، مرد نبگه به مانند یوسف پشت درهای بسته، 7 در بسته، زلیخای زیبارویی بیاد و بگه هی تلک یا هی تلک بنابر روایت‌های مختلف. اون موقع یوسف علیه السلام بایسته. اون موقع محمد صلی الله علیه و سلم در جامعه خودش رو پاک دامن نگه می‌داره. ایشون در اوج جوانی، در اوج نجابت، در اوج شرافت در جامعه مکه که همه آرزو داشتن پیش همچین مردی باشند، آمد چیکار کرد؟ با کی ازدواج کرد؟ اجازه بدید در بحث فلسفه و تعدد زوجات از خود اولین همسر رسول صلی الله علیه و سلم شروع بکنیم. اولین همسر پیامبر ما کیه؟ ام المؤمنین خدیجه است. خدیجه وقتی که با رسول الله صلی الله علیه و سلم ازدواج میکنه در مکه چند سالشه؟ 40 سال. پیامبر ما چند سالشه؟ 25. چقدر تفاوت سنی دارن این دو نفر با هم؟ سال. اگر جوانی به دنبال برآورده ساختن غرایز جنسی خودش باشه و کشته مرده هم که کم نداشته باشه و هر جا لب تر کنه، هر کسی رو که اراده بکنه براش میارن. اگر بخواد ازدواج بکنه از راه که عرف بیشتر میپسندید، هر دختری رو که ذکر میکرد براش نه نمیگفتن. اون خانواده با افتخار می اومدن. اون موقعی که حضرت علیه السلام ازدواج اول رو کردن هنوز پیامبر نشده بودن، هنوز کسی با ایشون دشمن نبود. به چشمان خودشون شک میکردن، به محمد امین علیه السلام شک نمیکردن، به این جوان شک نمیکردن. خب بعضی برخی جناب استاد میان این شبهه را هم مطرح میکنن، میگن شما پیامبر را که میگن از این جایگاه برخوردار بود، این پیغمبر شبانی میکرد، چوپانی میکرد، از امکانات خیلی محدود برخوردار بود، نمیتونست که زن به اصطلاح دختر مالدار و پولدار و که از جایگاه خاص برخوردار است با او ازدواج کنه، چون اصلا از امکانات مادی برخوردار نبود. اگر می بود شبان نمیشد. این اگر همون مشکلیه که من عرض کردم جناب استاد، عدم شناخت جامعه‌ای که ما درباره اون حکم میکنیم. کسانی که این حرف رو میزنن جامعه عرب اون زمان رو نشناختن. کسانی که این حرف رو میزنن فکر میکنن که جامعه اون زمان هم مثل جامعه ما فقط چشمش به پول بود، در حالی که در جامعه عرب کسانی که در مکه زندگی میکردن همه پسر هموهای هم بودن. همه کسانی که زندگی میکردن از نژاد و طایفه ها همه در رأس، الا ماشاءالله بعضی طایفه هایی که دورتر بودن همه از یک پدر بودن. همه اینها مهمترین چیزی که برای جامعه عرب اون زمان مهم بود شرافت و نجابت و اصل و نسب بود. اون چیزی که برای اینها بسیار مهم بود و برای اونها افتخار میکردن، همین مسائل اختلافات قبیله‌ای که ایجاد میشد، کشت و کشتارهایی که ایجاد میشد، همه به خاطر چی بود؟ تعصب به آبا و اجداد بود، به خاطر افتخار به نسل و شرف بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم از بهترین نسل بود، از بهترین طایفه قریش بود، از بهترین ها بود. در صداقت کم نداشت، در نجابت کم نداشت، در زیبایی کم نداشت و ثروت رو خودش نخواست. اگر رسول الله صلی الله علیه و سلم میخواست افتخار میکردن خیلی ها به مانند خدیجه که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیاد در ثروت اونها شریک بشه، بلکه در کل زندگی اونها شریک بشه. افتخار میکردن که نه تنها ثروتش رو به اون بدن، بلکه کل زندگیشون رو به اون بدن، بلکه اصلا اختیار تمام آنچه دارند رو به رسول الله صلی الله علیه و سلم بسپرن.
ما وقتی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم صحبت میکنیم که به خاطر وفاداری به ابو طالب، به خاطر وفاداری به عموی خودش در شرایطی که دوست نداره عمو رو ترک بکنه و عمو دوست نداره که فرزند بره، ابو طالب اجازه نمیداد که رسول الله صلی الله علیه و سلم از اون دور بشه. پیامبر اکرم علیه السلام فرصت تجارت براش باز بود. ابو طالب ایشون رو دوست نداشت ازش دور بشه و دوست داشت پیشش باشه، به خاطر توصیه های شدیدی که پدرش کرده بود، پدر ابو طالب عبدالمطلب، و به خاطر آنچه که در سفری که در کودکی به شام داشت و راهب دید و گفت مواظب این طفل باش که من در آینده این چیزی میبینم که در آینده خیلی ها ندیدم، مواظب این باش که میترسم از این که این بلای سرش در بیاد از دست کسانی که اون بشارت‌هایی رو در تورات انجیل خونده بود و احساس میکرد که این پیامبر خاتم است. ما وقتی درباره رسول صلی الله علیه و سلم در مکه صحبت میکنیم، کسانی که میگن پول نداشت، دلیلش چی بود؟ چون نمیگذاشت عموی ایشون ابو طالب که بره تجارت بکنه و نوجوانی بود، میگفت چوپانی بکن. به خاطر احترام به رسول الله به عموی خودش بلند شد رفت چوپانی بکنه. حتی عمو ازش نخواست که چوپانی بکنه، دوست نداشت که بره چوپانی بکنه، سختی بکشه. مناعت طبع رسول صلی الله علیه و سلم، عزت نفسش اجازه نمیداد در خانه‌ای بشینه که فقط اونجا بار اضافی باشه. از عموی خودش خواست اجازه بده برم کار بکنم. خود این احساس دلالت بر این داره که این جوان پویا، این شخصیت به دنبال این بود که سربار جامعه نباشه. این صفات بود که بسیاری از مردم مکه رو شیفته و شیدای خودش کرده بود و من جمله خدیجه. جناب استاد اگر اجازه بدین، صحبت خیلی جالب است، اما بعد از دیدن یک میان برنامه کوتاه همراه با بینندگان عزیز و گرامی برمیگردیم و انشاءالله بحث را دنبال میکنیم. بیادت ای گل زیبای هستی، سرشت جمله خوبی های هستی، سرود عشق از دل می سرایم، دل و جان را فدایت می نمایم، سرود عشق از دل می سرایم، دل و جان را فدایت می نمایم. بیادت من غمین و زارم ای دوست، چو مرغی در قفس بیمارم ای دوست، دلم را ابرهای غم گرفته، بیادت دیدگانم نم گرفته، دلم را ابرهای غم گرفته، بیادت دیدگانم نم گرفته، بیادت دیدگانم خون فشان است، ز هجرت مرغ قلبم در فغان است، خیالت از سرم عقلم رباید، مرا فکر تو مجنون می نماید، خیالت از سرم عقلم رباید، مرا فکر تو مجنون می نماید. تو هستی مهربان تر از گل یاس، نسیمی جان فزا در اوج احساس، نشانی از گل آلاله داری، به قلبت داغ صدها لاله داری، نشانی از گل آلاله داری، به قلبت داغ صدها لاله داری. بیادت ای سر و دندان شکن
شکم را با سلاح سنگ و بسته فرستادم به یاد تو سلامی به سبزی بهاران احترامی فرستادم به یاد تو سلامی به سبزی بهاران احترامی بیادت شام مکه رنگ خون است پگاه سرخی عصر بلال دون است پرستوهای طائف پرشکسته نفسهای غناری گشت خسته پرستوهای طائف پرشکسته نفسهای غناری گشت خسته در این عالم تو قربانی بدادی در ایمان به روی ما گشادی هزاران جان ما قربانت ای دوست فدای دین جاویدانت ای دوست هزاران جان ما قربانت ای دوست فدای دین جاویدانت ای دوست رسول الله توی محمود هر دل توی سر منزل مقصود هر دل درود قدسیان بر روح پاکت بیاران شهید سینه چاکت درود قدسیان بر روح پاکت بیاران شهید سینه چاکت درود قدسیان بر روح پاکت بیاران شهید سینه چاکت خب بینندگان عزیز و گرامی با عرض سلام مجدد و دوباره خدمت شما هستیم همراه با برنامه دیگر از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه که پیرامون شبهات دیگر از شبهاتی که در ارتباط با زن مطرح می شود صحبت داریم. جناب استاد فضل الحق سلیمانی مهمان این هفته برنامه من در قبل از دیدن میان برنامه داشتن در ارتباط و اینکه چرا پیامبر صلی الله علیه و سلم بیشتر از 4 همسر داشتند. ابتدا صحبت‌هایشان را از این بحث آغاز کردند که پیامبر صلی الله علیه و سلم احکام به خصوص خودشان را داشتند، چون بحث نماز تهجد را مطرح کردند که بر ایشان واجب بود. همچنین بحث عدم گرفتن زکات و صدقات و وصال روزه مستمر رو پیگیر همچنین مطرح کردن و بحث ما به جای رسید که پرسیدیم که فلسفه و
حکمت تعدد زوجات پیامبر صلی الله علیه و سلم چیست؟ جناب استاد بزرگوار اکثرا مخالفین پیامبر صلی الله علیه و سلم را متهم به شهوترانی و متهم به هوا و هوس میکنن و میگن که این پیامبر تفاوت بسیار داره با مثلا حضرت عیسی که هیچ همسر نداشت و اگر این پیامبر واقعا پیامبر می بود و واقعا یعنی دنبال مسائل دیگه غیر از شهوت می بود 9 زن و 11 زن نمی داشت و دنبال زن نمی بود. در ارتباط میخوایم بشنویم. خواهش میکنم. من اجازه بدید که اول از موضوع سیدنا عیسی علیه السلام شروع بکنیم که مقایسه این دو موضوع با هم اصلا مقایسه حیات عیسی علیه السلام و رسول الله صلی الله علیه و سلم با هم مقایسه درست و صحیحی نیست اصلا. چرا که ما وقتی که از حیات رسول الله صلی الله علیه و سلم صحبت میکنیم، رسول الله صلی الله علیه و سلم حدود 63 سال عمر مبارکشون هست در شرایطی که یک جامعه بسته‌ای ما پیش روی خودمون داریم با یک آداب و رسوم خاص، با یک سری به هر حال قوانین اجتماعی خاص و در مقابل ما عیسی علیه السلام رو داریم در حدود سن بین 30 تا 33 سال و یعنی چیزی همسن سال من الان، یعنی چیزی که من الان 32 هستم، حضرت عیسی علیه السلام یعنی سن من با حضرت عیسی علیه السلام در اون سن چیزی در همین حوالی بوده و فرصتی که برای عیسی علیه السلام در حیاتشون اصلا ایجاد نشد که ازدواج بکنن و جریانی که به هر حال با آسمان رفتن و تا برگردن در روز قیامت به زمین. درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی صحبت میکنیم در پاسخ به این که اون مغرضینی که به دنبال این هستن که حضرت علیه السلام رو متهم بکنن به بحث تمایل به شهوت و خواسته های نفسی و جسمانی، همین کافیه که ما بیایم و ازدواج اول ایشون رو که مهمترین مرحله زمانیه رسول الله صلی الله علیه و سلم رو در جوانی به خود مشغول ساخت صحبت بکنیم. ازدواج با خدیجه کبرا در سن 25 سالگی رسول الله صلی الله علیه و سلم در حالی که میتونه با زیباترین زنها و زیباترین دخترهای مکه ازدواج بکنه و رابطه داشته باشه و هیچ کسی هم اون رو ملامت نمیکنه و میتونه و این امکان براش فراهمه و شرایط جامعه هم اجازه میده و اگر انسان مردی به دنبال شهوت باشه، فضای جامعه آماده است. خمر یکی از شاخصه های اصلی شهوت رانان استفاده خمر تا امروز هم ادامه داره. علل خصوص در جامعه ای که شراب خوردن مثل چای خوردن ما به شما بود، این ذات نازنین یک قطره از این ماده، از این نوشیدنی ناپاک به زبان مبارکشون نرسید، نخورد. اگر به دنبال شهوت می بود 25 سال عمر مبارکش بود، یک بار این کسانی که همچنین ادعای میکنن ثابت بکنن که حضرت علیه السلام در 25 سالگی تا 50 سالگی عمر مبارکش که بهترین زمان و دوره جوانی ایشون بوده از لحاظ سنی، 25 سال از عمر مبارکشون رو با کسی زندگی کردن، با زنی زندگی کردن که 15 سال از ایشون بزرگتر بوده، 40 ساله بوده وقتی باش ازدواج کرده بنا به قول جمهور و ایشون 2 بارم قبلش ازدواج کرده و 2 تا همسر قبلش فوت کرده. خدیجه رضی الله عنها وقتی که 40 سالش بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم 25 ساله بود با ایشون زندگی رو آغاز کرد و ازدواج کرد. خدیجه 2 بار قبلش ازدواج کرده بود، 2 تا شوهر از دست داده بود قبل از اون و میتونست رسول الله صلی الله علیه و سلم به جای ازدواج کردن با یک زن بیوه‌ای که 2 بار بیوه شده و 15 سال از خودش بزرگتر است و 40 سال سن داره، زیباترین دخترهای مکه رو بگیره، دخترهای دوشیزه‌ای که لحاظ سنی نه تنها ازش بزرگتر نیستن، کوچکتر از اونم باشن. زیباتر از خدیجه هم در مکه فراوان بود برای رسول صلی الله علیه و سلم که بخواد بگیره. اما دید رسول صلی الله علیه و سلم به زندگی متفاوته با دید افرادی که ادعا میکنن و سعی میکنن که رسول الله صلی الله علیه و سلم رو متهم بکنن. از قدیم گفتن جناب استاد صیقل کافر همه را به کیش خود پندارد. کسی که فکر و ذکر و هم مغمش در زندگی شهوت و خواسته های نفسانیه، فکر میکنه که کسان دیگری هم که در مسیر دعوت مجبور شدند و بنا به مصالحی ازدواج‌های متعدد داشتن، اونها هم مثل این آقا دارن فکر میکنن. کار پاکان را در قیاس از خود مگیر،
گرچه باشد در نبشتن شیر و شیر. حکایت خیلی فرق میکنه با رسول الله صلی الله علیه و سلم و افرادی مثل اینها. همین بس که رسول الله صلی الله علیه و سلم که میتونست بهترین دخترها و زیباترین دخترهای مکه که دوشیزه بودند و جوان بودند رو بگیره، نه یکی نه دوتا، اون موقع که حد و مرزی نبود، اون موقع که آیه قرآن نازل نشده بود که بخوان بگن 4 تا یا چند تا روی این بحثی باشه. حضرت میتونست 10 تا زن بگیره، میتونست 10 تا دختر زیبای مکه رو به عقد خودش در بیاره و اقوام مختلف، همون اقوامی که شمشیرها رو تیز کردن به خاطر گذاشتن سنگ حجرالاسود در بازسازی کعبه در حیات رسول صلی الله علیه و سلم، که این میگفت ما میگذاریم، اون میگفت ما میگذاریم، این طایفه میگفت ما میگذاریم که این شرف نصیبشون بشه، تا حضرت علیه السلام وارد شد و گفتن باشه هر کاری که این بگه ما میکنیم. حضرت علیه السلام آمد و گفت از 4 گوشه یک پارچه‌ای بگیرید، سنگ رو گذاشت وسط اون و گذاشتن. همه به حکمتش راضی شدن، همه به حکمش راضی شدن، همه به درایتش اعتراف کردن. آیا همینها، این کسانی که به خاطر حجر حاضر بودن خون بریزن اما حکم این جوان رو در حجر قبول کردن و این جوان با دست خودش گذاشت، چرا قبول کردن؟ چون این رو دوست داشتن، چون به این افتخار میکردن. آیا همین مردم حاضر نبودن دختری به این بدن؟ آیا همین مردم حاضر نبودن که این رو با افتخار داماد خودشون بکنن؟ کدوم عقل سالم میگه نه؟ آیا عقل سالمی حاضر هست که نپذیره؟ اما رسول الله صلی الله علیه و سلم میاد و انتخاب میکنه. یک دختر نوجوان و یا جوان دنیا ندیده‌ای که فقط فکرش چشم و ابروی اون هست و آرایشش باشه و لذت جنسی باشه براش و لذت شهوانی باشه، برای حضرت علیه السلام زن نمیشه. نمیخواد همچین همسری رو. دنبال کسی میگرده که درکش بکنه، دنبال کسی میگرده که درک و کمال و فهم داشته باشه، به دنبال یک شخصیتی میگرده در جامعه‌ای که یک زن حاضر بود با چندین زن رابطه داشته باشه و برای تشخیص پدر بچه خودش فردا کارشناس می آورد. در این جامعه زنی رو انتخاب میکنه که یک قطره شراب به دهان نزده، زنی رو انتخاب میکنه که میفهمه پاکی یعنی چی، زنی رو انتخاب میکنه که این زن میفهمه که محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم یعنی چی، زنی رو انتخاب میکنه که در تاریخ مثل خودش نداره. نه به خاطر شهوت. اگه به خاطر شهوت بود خدیجه رو انتخاب نمیکرد، چون مؤلفه های فراوان دیگری بودن که اولاتر بودن از خدیجه برای برآورده شدن اون هدف، اگر اون هدف می بود. حضرت علیه السلام 25 سال رو با این زن زندگی کرد. 65 سالش بود خدیجه در هنگام وفات و رسول الله صلی الله علیه و سلم ربع قرن زندگی مشترک با خدیجه، بهترین زمان زندگی خودش رو با یک زن زندگی کرد و در این 25 سال حاضر نشد یک نگاه چپ به چپ و راست خودش بکنه به این دختر و به اون دختر و به این زن. آیا هیچ عقل منصفی حاضر میشه که بپذیره این انسان به دنبال شهوت بوده؟ اگر به دنبال شهوت بود چرا بعد از 50 سالگی شروع شد بعد از وفات خدیجه ازدواج دوم؟ جناب استاد گرامی، مخالفین ادعا میکنن که در آن زمان در آن جامعه‌ای که پیامبر صلی الله علیه و سلم میزیستند، در جامعه مکه، زن به جمال در حد جمال ام المؤمنین خدیجه و در حد کمال و نجابت و شرافت و دارایی و از نگاه ثروت و از هر نگاه، زن به میزان یا مقدار ام المؤمنین رسیدگی کردن نمیتونست، حتی اگر دوشیزه می بود. موضوع این که درباره ام المؤمنین خدیجه در جمال ایشون، چون همه سردارهای عرب، یعنی در همه بزرگان مکه آرزو داشتند که با زن مانند ام المؤمنین ازدواج کنند. چرا آرزو داشتن با ایشون ازدواج بکنن؟ خب چرا سرداران مکه خدیجه رو میخواستن؟ خدیجه رو فقط به خاطر اون صفات زیبایی که در وجود ایشون بود میخواستن. خدیجه زنی بود که کمالات داشت. خدیجه زنی بود که درایت و فهم و درک داشت. خدیجه زنی بود که به هر مردی تمایل پیدا نمیکرد. خدیجه زنی بود که بله ثروت فراوانی داشت، از ثروتمندترین زنان مکه بود، اما تنها ثروتمند زن مکه نبود، اما تنها زیباروی مکه نبود. در بین زنان مکه کسان دیگری هم بودند. بله در این شک نیست که مادرمان در این صفات هیچ نقصی نداشت، اما خود همین که خواستگاران فراوانی داشت به خاطر چی بود؟ بله اون خواستگاران به خاطر چی اونها رو قبول نکرد؟ محمد صلی الله علیه و سلم رو قبول کرد، چون این فرد با اونها فرق میکرد.
محمد صلی الله علیه و سلم که ثروتی نداشت که خدیجه به خاطر ثروتشون رو بگیره. محمد صلی الله علیه و سلم در اسم و رسمی که اونها سردارانی مثل بعضی از طوایف داشتن، برای خدیجه چی داشت؟ خود انتخاب خدیجه از رسول صلی الله علیه و سلم خواستگاری، در این خواستگاری رسول الله صلی الله علیه و سلم خواستگاری شد. خدیجه خودش خواستگاری کرد. خود خواستگاری خدیجه از رسول صلی الله علیه و سلم، و وقتی که ما اعتراف میکنیم که خواستگارهای فراوان دیگری هم داشت، این خواستگارها به خاطر چی میخواستن؟ صفاتی که در وجودشون بود. یک زن نمونه بود. این زن نمونه رسول الله صلی الله علیه و سلم رو خواستگاری میکنه. نه تنها خواستگاران خود رو قبول نمیکنه، خودش به خواستگاری مردی میره که خودش میخواد. چرا؟ چون این مرد رو میشناسه، چون نجابت در اون میبینه، چون شرافت در اون میبینه، چون کمال در اون میبینه، چون مردانگی در اون میبینه، چون شهامت در اون میبینه، چون این صفات رو در اون میبینه. آیا خدیجه‌ای که در این شهر با همین مرد بزرگ شده بود، در چند تا کوچه این طرف اون طرف تر زندگی میکردن، خدیجه مگه نمیدونست که پسر عبدالله صلی الله علیه و سلم اون محمد چی کار است؟ آیا نمیدونست که این محمد در این 25 سالگی اگر خدایی نکرده به مانند این عده‌ای که میخوان متهم کنن سردار پیامبران تاریخ رو، اگر به مانند اینها رسول صلی الله علیه و سلم به دنبال شهوت بود، امکان نداره که مردی این خواسته های نفسانی در درونش، در قلبش باشه و این تمایلات باشه و یک پرونده، یک نقطه سیام در زندگیش نباشه. این همه فضا براش فراهم بود. یک قطره شراب نخورد، به یک دختر یک لبخند نزد، به یک زن یک تمایل نشون نداد. آیا خدیجه از اینها خبر نداشت؟ الان بعد از 1400 سال عده‌ای که خودشون سر تا پای زندگیشون شده شهوترانی و از عفت و حیا هیچ معنایی پیدا نکردن و هیچ نمیدونن، حتی به محارم خودشون شاید رحم نکنن، حالا اینها فهمیدن؟ اینها شدن برای ما مدافع عزت و شرف و ناموس؟ کی دفاع میکنه شرف و ناموس؟ کدوم رهبری به مانند رسول صلی الله علیه و سلم اینجوری پاک زندگی کرد؟ بیارید رهبرایی که شما ادعا میکنید یک زن دارن با 10 تا زن دیگه رابطه دارن، به منشی دفتر خودشون هم رحم نکردن و خودشون هم اومدن اعتراف کردن کمچین خیانت هایی رو کردن. کدوم رهبر؟ کدوم قائد؟ کدوم فرمانده؟ حالا اینها اومدن برای ما شدن مدافع این عزت و شرف و ناموس. از ناموس صحبت میکنن. شما اول ناموس رو برای ما معرفی بکن، عفت رو برای من معرفی بکن، تو برای من ثابت بکن که اولین بار عفت تا چند سالگی عفیف برای من باقی ماندی، بعد بیا برای من درباره عفت سردار کائنات صحبت بکن. تو خودت پرونده خودت کجا، چه پرونده پاکی داری که میخوای بیا از دفاع بکنی از عفت و شرف و ناموس؟ برای خب بحث جناب استاد گرامی، بحث شهوترانی و تمایل شهوانی به گفته مخالفین پیامبر صلی الله علیه و سلم بیشتر در ازدواجشان با ام المؤمنین عایشه صدیقه نمود پیدا میکنه که میگن مرد که بالای 50 سال سن داشت رفت با دختری که کمتر مثلا از 10 سال سنش بود ازدواج کرد. این خودش نشانه شهوترانی ای پیامبر است. میگن وقتی که انسانی از 25 سالگی تا 50 سالگی هیچ تمایلی نشان نمیده، بعد از 25 سالگی قرار دوباره جوان بشه. بعد از 25 سالگی بعد از وفات خدیجه کبرا هم باز ما میبینیم که ازدواج با کی هست؟ ازدواج با سوده است. سوده کیه؟ سوده کسی است که 5 سال از پیامبر اکرم علیه السلام بزرگتره. 55 سالشه. پیامبر 50 سالشه، ایشون 55 سالشه. قبلا هم ازدواج کرده. سکران ابن عمرو شوهرش بوده، فوت کرده. الان چند تا فرزند هم داره، حتی با ایشون ازدواج میکنه. چرا ازدواج میکنه با ایشون؟ اگه به دنبال شهوت بود چرا به دنبال یک جوانی نبود؟ این ازدواج دوم. ازدواج دوم رسول صلی الله علیه و سلم. به ازدواج دوم بریم، فقط تنها حکمت از ازدواج پیامبر صلی الله علیه و سلم با ام المؤمنین خدیجه در یک کلام. ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها شخصی بود که الله تعالی ایشون رو انتخاب کرد. یعنی برای شما رسول میگن صلی که الله علیه و سلم تمام ازواج مطهرات پیامبر صلی الله علیه و سلم بنا به دستور و اختیار و انتخاب الله تعالی بوده؟ این ایمان منه، این حرف من نیست، این اعتقاد و باور منه. الطیبات للطیبین و الطیبون للطیبات. من در این شک بکنم کافر شدم، مسلمان در این شک بکنه کافر شده. الله تعالی میفهمد زن پاک از برای مرد پاکه و مرد پاک از برای زن پاکه. آیا در پاک بودن رسول صلی الله علیه و سلم کسی شک داره؟ آیا من و شما برای محارم خودمون وقتی که بخوایم یک مردی رو انتخاب بکنیم،
برای خواهر خودمون، برای دختر خودمون، برای حتی از نزدیکان خودمون، آیا راضی میشیم خبر باشیم که فلان بد و انتخاب بکنیم؟ و اگر برای برادر خودمون، برای نزدیکان خودمون یک زنی بخوایم انتخاب بکنیم و خبر باشیم که اون ناپاک، آیا انتخاب میکنیم؟ آیا الله متعال برای انبیای خودش کسانی رو انتخاب میکنه که خدای نکرده انسانهای ناپاکی باشن؟ در موضوع ازدواج رسول الله صلی الله علیه و سلم با خدیجه کبری همین جمله کافی که حضرت علیه السلام فرمود انی رزقت حبها. سبحان الله. محبت این زن از طرف الله تعالی به من هدیه داده شد. کدوم مرد شهوترانی 25 سال از عمرش رو، زیباترین روزهای عمرش رو با زن بیوه زندگی میکنه که 15 سال از اون بزرگترش تا 65 سالگی تحملش میکنه، یک بار دیگه هم این ور اون ور نگاه نمیکنه، بعد از اینکه این فوت کرد با وجود اینکه شرایط و مصلحت ها تقاضا میکنه و ایجاب میکنه که ایشون ازدواج بکنه، با وجود اینکه همسری داره که اون رو بسیار دوست داره که میرسیم به حکمت های اون، هم در مقابل همین همسر عزیزش عایشه صدیقه چنان تعریف میکنه از اون بانویی که 25 سال با اون زندگی کرده بود که حسادت این بانو رو هم برمی انگیزه که این بانو نمیتونه تعریف های اون رو تحمل بکنه به فطرت بشری خودش. و کدوم بانو رو این محبت، این وفاداری رو، آیا انسانی که به دنبال شهوت باشه بوی از محبت و وفاداری میفهمه؟ بوی از وفای به همسر میفهمه؟ اگر بخوایم استاد دقیقاً این موضوع رو باز بکنیم، اجازه بدید من فقط یک موضوع رو اشاره بکنم که رسول الله صلی الله علیه و سلم، فکر میکنم که در برنامه ما به تقریبا 3 مبحث اشاره کردم، فکر نکنم که ما از مبحث اول در موضوعی هست که جناب استاد دقیقاً موضوعی هست که واقعاً بررسی ابعاد زندگی رسول صلی الله علیه و سلم برای ما مشخص میکنه که ما رسول الله صلی الله علیه و سلم اصلا دیدشون به زن، دیدشون به یک زن چقدر دید عظیمی است، چقدر به یک زن ارزش قائله، چقدر به یک همسر ارزش قائله، چقدر به یک دختر ارزش قائله. و اون کسانی که الان زن رو در جامعه خودشون کردن یک کالا، یک جنس، یک عکس روی صابون، عکس روی شامپو، ماشین میفروشن، یک خانم باید بیاد خودش رو لخت کنه با ماشین عکس بگیره، موتورسیکلت میفروشن، یک خانم باید بیاد گوشه وایسته، شامپو میفروشن، صابون میفروشن، سنگ پا میفروشن، هر کوفت و زهرماری میخوان بفروشن، یک زنی باید بیاد که به خاطر عکس اون زن این جنس رو بخره، کسی که میخواد بخره. آیا این عده در حق زن اون حقی رو که باید ادا کردند که الان شدن مدافع حقوق زن؟ اصلا زن نزد اینها یعنی کی؟ زن یعنی نزد اینها فقط همون زن جوان زیبارویی هست که خواسته اغراض و امیال اینها باشه. اون زن بیوه‌ای که رسول الله صلی الله علیه و سلم به مانند سوده وقتی به خاطر دین وفاداری کرد، وقتی که شوهر خودش رو از دست داد، وقتی که در مکه تحت خطر بود و احتمال کشته شدنش بود که قومش اون رو بکشن، رسول الله صلی الله علیه و سلم فراموش نکرده بود که این به خاطر این دین، به خاطر حمایت این دین با شوهرش سکران حرکت کرد، به حبشه رفت و هجرت کرد و الان تحت خطر کفالت این را به عهده گرفت و اون را آورد در داخل خانه خودش. چند سال داشتن جناب استاد ام المؤمنین سوده؟ 55 سالشه در هنگام ازدواج با رسول صلی الله علیه و سلم. آیا حضرت علیه السلام گزینه دیگری نبود که بگیره؟ بعد از ام المؤمنین سوده، یکی از حکمت‌های ازدواج رسول صلی الله علیه و سلم با همسرانش بحث قدردانیه. قدردانی از کسانی که در راه دین خدمت میکنن، در راه دین حرکت میکنن، در راه دین فداکاری میکنن. این نمونه رو ما درباره ازدواج سوده میبینیم. این نمونه رو ما درباره ازدواج ام سلمه میبینیم. ام سلمه در وقتی که شوهرش ابو سلمه در احد به شهادت رسید، رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌بینه که این بانو خیلی نگرانه و خیلی ناراحته و خیلی اندوهگینه، میاد و به ایشون تسلی میده، میگه این دعا رو بخون که خدا همسری بهتر از اون نصیبت بکنه، چون میدونه که چقدر محبت داشت با همسرش، چون میدونه که چقدر زحمت کشید و چون میدونه که این ام سلمه از طایفه بنی مخزومه، چون میدونه که طوایف انقدر نژاد و انقدر رابطه خویشاوندی و رابطه دامادی و رابطه
سببی و نسبی در جامعه عرب خریدار داشت که معادلات جنگ رو عوض میکرد، معادلات رابطه‌های سیاسی رو عوض میکرد. یکی از حکمت‌های ازدواج‌های رسول صلی الله علیه و سلم در کنار رعایت کفالت و قدردانی موضوع استفاده از شرایط موجود جامعه است در راستای تحقق سریعتر اهداف دعوت. رسول الله صلی الله علیه و سلم در ازدواج با ام سلمه هم قدردانی میکنن از شوهرش که در راه دین شهید شده، هم تشکر و قدردانی میکنن از همسری که انقدر تحمل کرده و این گونه داره حمایت میکنه از راه دین، و هم از یک طرف دیگری در ازدواج در ارتباط بین خود و طایفه بنی مخزوم که ام سلمه از اونها بود، دل پسرعموی ام سلمه را به دست میارن. خالد، همون خالدی که دیروز در احد یکی از اسباب شکست بود، الان همین خالد دخترعموش اینجا شوهرش رو از دست داده. الان خالد وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم با ام سلمه ازدواج میکنه دیگه الان دامادشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم یک سرباز جان برکف داره به اسم رمله، دختر ابو سفیان، سردار یکی از سرداران مکه. ابو سفیانی که از یک طایفه دیگر هست از قریش و ابو سفیانی که پرچمدار جنگ بر علیه رسول صلی الله علیه و سلم در مکه است به همراه ابو جهل و سران دیگر. دخترش ایمان میاره، هجرت میکنه، با شوهرش میره به حبشه، در حبشه شوهرش از دنیا میره. الان یک دختره و فرزندش ام حبیبه، مادر حبیبه، رمله دختر ابو سفیان الان در حبشه مانده. فرمانده مسلمین خبر داره که این سرباز جان برکف اگر برگرده به مکه سرنوشتش چی میشه؟ ابو سفیان که دشمنه در اون موقع رضی الله عنه هنوز ایمان نیاورده، در اوج دشمنی با رسول صلی الله علیه و سلم دخترش از داخل خونه حرکت کرده رفته ایمان آورده. این دختر رو اگر پیدا بکنه قطعه میکنه. دختر رو از ترس این که اسیر نشن زیر خاک دفنش میکردن، زنده به گورش میکردن. چرا زنده به گور میکردن دخترها رو؟ به خاطر اینکه این روزها رو نبینن، به خاطر اینکه دختر اگر اسیر شد در جنگی به دست دشمن نیفته، ننگ و عار براشون نیاد. الان دختر خودش حرکت کرده رفته در پیش دشمنش، رفته به اون ایمان آورده، به خاطر دستورون خونه رو ول کرده. الان رسول الله صلی الله علیه و سلم این رو فراموش نکردن و میدونن که اگر این دختر برگشت چه برای سرش در میاد. نامه نیستن به حبشه به نجاشی پادشاهش که این رو برای من خواستگاری کن. به خاطر چی؟ اون که در حبشه بود، خواستگاری چند سال طول کشید تا برگشت ام حبیبه به مدینه. اون موقع چیکار با مدینه آمد؟ ام حبیبه در مکه هنوز نیامد، خواستگاری در مکه صورت گرفت، اما اون در مدینه آمد. رسول الله صلی الله علیه و سلم ام حبیبه وقتی که ازدواج میکنه با رسول صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم میشن داماد ابو سفیان. الان ابو سفیان دیگه تا دیروز با یکی دیگه میجنگید، الان باید با دامادش بجنگه، الان دخترش اونجاست. انقدر این تصمیم زیرکانه رسول صلی الله علیه و سلم این یکی از همون اهداف سیاسی در جهت پیشبرد اهداف دعوت. این ازدواج سبب شد هم حضرت علیه السلام دلداری بکنن از این بانو که فداکاری کرد، قصر پدرش رو ول کرد و رفت به حبشه، هم این قدر شناسی شد، هم مهمتر از این رسول الله صلی الله علیه و سلم همون روزی که ابو سفیان خبر شد رفت در مکه در جلوی بقیه چی گفت من شنیدم که محمد از دختر من خواستگاری کرده و باش ازدواج کرده. خدا قسم محمد مرده، بینی این مرد به خاک مالیده نمیشه هیچ وقت. انقدر خوشحال شد از این که محمد داماد من شده با وجود این که محمد صلی الله علیه و سلم در میدان جنگ با اون. این بانو رو این الان از این خوشحاله که دختر منو دشمن من گرفت. این دشمنی که اعتراف داره به شرفش، به نجابتش. دشمنان زمان رسول صلی الله علیه و سلم مشرکین مکه از دشمنان امروز خیلی با انصافتر بودن. سبحان الله. من میخواستم جناب استاد به این نقطه اشاره کنم که دشمنیشان با طرف مقابل عدل و انصاف از فراموش نمیکردن در ارتباط با جان مرد بودن. یعنی اگر دشمنیشون استاد تیغن دشمن بود، شمشیر به دست میگرفت میومد در میدان، اگر میزدن کشته میشدن، میکشتن یا هرچی بود، اما هیچ وقت نامرد نبودن،
هیچ وقت نمی اومدن متهمش بکنن در ارزش، در ناموسش. اگر امی ابو سفیان نبود که در نزد پادشاه روم ازش پرسیدند، هر چی گفت جز صداقت چیز دیگری نگفت. هر چی ازش پادشاه روم پرسید راستش رو گفت بهترین ماست، بهترین اصل و نسب داره، طرفدارش فقیران روز به روز بیشتر میشن، کمتر نمیشه، کسی از اونها مرتد نشده، جنگ بین ما اون سجاره، یک روز ما میبریم یک روز اون میبره. گفتن چرا دروغ نگفتی؟ گفت نمیخواستم در تاریخ اسم من به اسم دروغگو ثبت بشه. اینها الان یکی از حکمت‌های ازدواج رسول صلی الله علیه و سلم. اگر جناب استاد اجازه بدین اهداف سیاسی، البته بحث حکمت و فلسفه ازدواج پیامبر صلی الله علیه و سلم خیلی طولانی است. اگر اجازه بدین باز هم همراه با بیننده‌های عزیز و گرامی یک میان برنامه کوتاه را با هم می‌بینیم و ان شاء الله بحث را تکمیل خواهیم نمود. حبيب الله خب بینندگان عزیز و گرامی، با عرض سلام مجدد و دوباره پس از دیدن یک میان برنامه کوتاه خدمت شما عزیزان و بزرگواران هستیم تا بحثمان را که در ارتباط به باز هم پاسخ به چند شبهه در مورد زن است و این هفته در ارتباط به فلسفه و حکمت تعدد زوجات پیامبر صلی الله علیه و سلم بود و همچنین دو مبحث دیگری را هم ما در نظر داشتیم که در همین برنامه رویش صحبت بکنیم، اما متاسفانه به نسبت ضیقی وقت فکر نکنم که حتی ما از عهده مبحث اول برآمده بتونیم. جناب استاد گرامی، استاد سلیمانی عزیز، جناب استاد شما به بحث به حکمت‌های ازدواج پیامبر صلی الله علیه و سلم یا حکمت‌های تعدد ازدواج پیامبر صلی الله علیه و سلم به حکمت‌های ازدواج آن حضرت با خدیجه الکبری، ام المؤمنین خدیجه الکبری، سوده بنت زمعه و همچنین ام سلمه اشارات داشتین که بیشتر فکر کنم جنبه اجتماعی را اینجا رعایت شده بود و میمانه فکر کنم که در این ازدواج همچنین حکمت‌های تعلیمی و تشریعی و سیاسی دیگری هم نهفته بود. همونجوری که شما فرمودید جناب استاد سیغان، ما در حضرت علیه السلام دیدشون به زندگی ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین، همون شعار پدر بزرگوارشون ابراهیم علیه السلام. تمام زندگی حضرت علیه السلام در راستای پیشبرد دعوت هست و با توجه به اینکه زمان حضرت علیه السلام محدود بود برای اینکه خب این پایه‌های دعوت محکم بشه و اعتقاد و باور و شرایط جامعه عرب اقتضا می‌کرد. ما الان در جامعه عرب مهمترین چیزی که پررنگ بود مسئله نسبی بود و ارتباط خانوادگی بود. ازدواج دو تا دشمن رو با هم دوست می‌کرد. حتی جنگ‌هایی که بین طوایف در میافتاد به خاطر اینکه این جنگ رو بخوابونن یک دختری از این به اون یا آزون به این میدادن تا این دو طایفه دیگه جنگ نکنن با هم. یعنی به مجرد اینکه این دو تا با هم نسبت پیدا می‌کردن جنگ تموم میشد. ما این درایت حضرت علیه السلام رو در استفاده از این به هر حال مزایای اجتماعی موجود در جامعه در ازدواج با جویریه می‌بینیم. یا همونجوری که ذکر کردیم در ازدواج با رمله دختر ابو سفیان وقتی که حضرت علیه السلام با ایشون ازدواج کردن به جویریه میرسیم. جویریه بنت حارث بن ابی ضرار رهبر بنی مصطلق. ما الان رمله رو دیدیم که دختر ابو سفیان وقتی که حضرت علیه السلام با ایشون ازدواج کرد، برخورد ابو سفیان از اون روز به بعد با حضرت علیه السلام کم رنگ شد، یعنی اون دشمنی ها و تا جایی که به هدایت سبب شد و حضرت ابو سفیان رضی الله عنه ایمان آوردن. ما برخورد همین رو می‌بینیم در بحث برخورد خالد با رسول صلی الله علیه و سلم در جریان ازدواج رسول صلی الله علیه و سلم با دختر عموی ایشون هند، دختر بنت ابی امیه
ابن مغیره و دختر عموی خالد، خلاصه کلام. و ما در بحث جویریه ممان مثال، جویریه دختر حارث سردار بنی مصطلق، پدر ایشون سردار بنی مصطلق است. در جنگ بنی مصطلق یا همون غزوه مریسی که داستان افک ام المؤمنین هم اتفاق افتاد، ما خب ایشون اسیر شد و 100 خانواده، بیش از 100 خانواده از همه خاندان اینا قصد حمله به مکه داشتن. حضرت علیه السلام خبر شد، اینها رو غافلگیر کرد، حمله کرد و اینها اسیر شدن و همه اینها تقسیم شدن در بین مجاهدین. قانون بود، قانون اون دور زمانه بود، بین همه این کارو میکردن. بعد الان جویریه سهم ثابت ابن قیس شد، یکی از صحابه، و ثابت بهش گفت دید که ایشون به هر حال شاهزاده ای هست و نازپرورده هست و صاحب جمالات و کمالات، شهبانه به قول ما شما. گفت که اونم زاهدی بود، گفت من و تو نمیتونیم با هم زندگی کنیم، شما اینقدر به من پول بده، آزادی، برو هر جا که میخوای زندگی کن. این شخص جویریه ام المؤمنین آمد پیش محضر رسول صلی الله علیه و سلم و ازشون تقاضا کرد که کمکشون بکنه و حضرت فرصت رو غنیمت شمردن. الان ما موزگیری رو ببینیم که الان حضرت علیه السلام میبینه که کل طایفه اینها که کافرند و مشرکند تقسیم شدن بین مجاهدین. بیش از 100 طایفه، یعنی 700 800 نفر، گفته میشه که نزدیک 1000 نفر بودن. الان اینها حضرت علیه السلام با یک زیرکی و استفاده از این فرصت میخوان که کل این 1000 نفر هدایت بشن، میخوان اینها به جهنم نرن، میخوان دوباره کیان این خانواده های گسسته شده برگرده، اما با ایمان این دفعه. و میدونن که ازدواج با جویریه این مشکل رو حل میکنه و میدونن که ازدواج با جویریه سبب میشه، چون جویریه دیگه میشه همسر رسول صلی الله علیه و سلم و ام المؤمنین. دیگه خاندان جویریه رو صحابه اسیر نگه نمیدارن پیششون، میگن چطور ما خویشاوندان پیامبر اکرم علیه السلام رو پیش خودمون اسیر نگه داریم. و همین گونه شد. حضرت بهشون پیشنهاد داد، گفت اگر میخوای، مجبورشون هم نکرد، گفت اگر شما میخوای من اون پولی رو که ثابت از شما خواسته بهش میدم و باهات ازدواج میکنم. ایشون هم از خودش بود، قبول کرد و با حضرت علیه السلام ازدواج کرد و ایشون ایمان آورده بود. بعد از اینکه صحابه خبر شدن که جویریه ازدواج کرده، گفتن ما چطور خویشاوندان رسول صلی الله علیه و سلم رو پیش خودمون نگه داریم اسیر باشن؟ همه رو آزاد کردن، همه این 100 خانواده برگشتن. و عجیبتر این که اونها وقتی دیدن این تعامل با اونها شد، گفتن این چه دینیه؟ این چه دینیه که این همه محبت و رحمت داره و این همه احترام و قدر شناسی در اون هست؟ و همه ایمان آوردن و کل این طایفه ایمان آوردن. و ام المؤمنین عایشه میفهمد من هیچ زنی رو ندیدم که خیرش انقدر به قومش برسه که جویریه خیرش رسید. و بابای ایشون هم باز ایمان آورد، حارث ابن ابی ضرار پدر جویریه ایمان آورد و آورد و همون سردار مان و کل این طایفه ایمان آوردن. این یک از حکمت‌هایی بود که در راه ازدواج های رسول صلی الله علیه و سلم، چون یکی از مهمترین وسایل اینجا بیشتر بحث سیاسی مطرح میشه، سیاسی و دعویه، نه سیاسی، که چون اینجا الان اونها مسلمان میشن و اینها کسانی بودن که از خزاعه بودن، از دشمنان قریش مکه بودن و این یک جورهای مسلمان شدن اینها و تعلق اینها با رسول صلی الله علیه و سلم موضع مسلمین رو در قبال قریش تقویت میکرد. و قریش میشناختن خزاعه یعنی کی، دشمن دیرینه قریش بود خزاعه. و این چند نشان رو با یک تیر رسول صلی الله علیه و سلم زدن. من جمله ما ازدواج با حکمت در ارتباط با ام المؤمنین صفیه هم دقیقاً همین گونه است که ما درباره ام المؤمنین صفیه که دختر حیی ابن اخطب سردار یهودیان بنی نضیر بود، ایشون پدرش که خب در جنگ بنی قریظه کشته شد در غزوه بنی قریظه، چون هم پیمانان بنی قریظه خائن در جنگ خندق بود و همونجا کشته شد، در قبول نکرد ایمان بیاره و اینها جلاوطن شدن، به خیبر رفتن. بعد در فتح خیبر اسیر شد، پیش محضر رسول صلی الله علیه و سلم آوردن و گفتن این گونه است. حضرت فرمود دو راه، اگر میخوای آزادت میکنیم برو پیش قوم، اگر میخوای پیش ما بمون، من باهات ازدواج میکنم. این حکمت رسول صلی الله علیه و سلم در این پیشنهاد. خود صفیه رضی الله عنها از قبل ایمان آورده بود، گفت یا رسول الله من که نه پدری برام مونده، شوهرش هم در همین جنگ کشته شده بود، شوهرم کشته شده، برادری هم ندارم، قومی هم ندارم برگردم. قبل از اینکه پیش شما بیام هم من ایمان آورده بودم، دیگه نمیتونستم از ترس قوم چیزی بگم، من میخوام که پیش شما باشم. ازدواج رسول صلی الله علیه و سلم با صفیه سبب شد تا بسیاری از اطرافیان صفیه که یهودی بودند بعد از برخورد رسول صلی الله علیه و سلم با ایشون اونها هم مسلمان بشن و ایمان آوردن. ما در برخورد با رمله اینو دیدیم، در برخورد با جویریه اینو دیدیم، در برخورد ازدواج با ام سلمه دختر عموی خالد ما این رو دیدیم، در ازدواج با موارد دیگری که ما داریم، حتی ازدواج با
ام المؤمنین عایشه و حفصه از یک بعد مسئله تحکم و محکم کردن پایه‌های سیاسی حکومت مدینه خیلی پررنگه. ما وقتی می‌بینیم ازدواج رسول صلی الله علیه و سلم با ام المؤمنین حفصه، مثلا حفصه شوهرش خنیس بن حذافه در احد شهید میشه، یک انسان مجاهد جامرکب شهید شده. پدرش کیه؟ عمره. عمر کیه؟ عمر اون کسی که از وقتی که ایمان آورد در مکه، از اون روز ایمانش به بعد مسلمین جرأت پیدا کردن کنار کعبه نماز بخونن. از وقتی که ایمان آورد دل تمام مسلمین مکه رو شادمان کرد و دل تمام مشرکین مکه رو غرق ناامیدی و یأس کرد. عمر فداکاری ها کرده. عمر وزیر رسول صلی الله علیه و سلمه. عمر خلاصه بحث آمد و محضر حضرت علیه السلام و حضرت از ایشون ازدواج کردن. درباره این شخصیت یعنی در الان ما اصلا امکان نداره. بحث اینه که حضرت میخواد از عمر قدردانی کنه. بهترین راه قدردانی اینه که افتخار دامادی رو بده به عمر، که عمر بشه پدر خانم رسول صلی الله علیه و سلم و همین گونه شد. به عمر شد پدر خانم رسول صلی الله علیه و سلم و صفیه این افتخار نصیب شد بشه ام المؤمنین و بعداً حفصه دختر عمر رضی الله عنها. و این اتکاد برای عایشه صدیقه هم تکرار میشه از این بود که ابوبکر نمیشه توضیح داد درباره ابوبکر. همین بس که یار غار رسول صلی الله علیه و سلم، دومین مرد اسلامه. ایشون بهترین راه قدردانی اینه که افتخار پدر خانومی حضرت رو داشته باشه، دخترش بشه ام المؤمنین. و علاوه بر این که در ازدواج ام المؤمنین عایشه ما حکمت ها میبینیم، من جمله اهداف تعلیمی امته. ما معلم دوم امت رو داریم، دختری زیرک، دختری با استعداد از خاندانی با نجابت که در محضر رسول صلی الله علیه و سلم اسرار داخل خانه رو که حضرت علیه السلام نمیتونستن بیان اینها رو روی منبر بگن. شما در تعامل با زنتون اینطور باشید، یا آنچه مواردی که مرتبط به زن هاست. مثلا مسائل فقه خاص خانم ها که حتی خانم های صحابه روشون نمیشد از حضرت علیه السلام بپرسن، نیاز به یک معلم داخل خانه بود تا بعد از حضرت علیه السلام معلم دوم امت بشه و ام المؤمنین عایشه و دیگر همسران، نه تنها فقط ام المؤمنین عایشه، در اهداف تعلیمی هم ام المؤمنین عایشه که در رأس این جماعت است و دیگران همه در این مسئله نقش داشتن. ما از اهداف دیگری که باز میتونیم در خود دعوت رسول صلی الله علیه و سلم در ازدواجهاشون ذکر بکنیم، بحث تابو شکنی هست، یعنی عرفهای غلط جامعه رو شکستن، جرأت دادن به مردم در مبارزه با آداب و رسوم غلط. من جمله ازدواج با زینب بنت جحش، دختر عمه رسول صلی الله علیه و سلم، که به پیشنهاد ایشون با زید ابن حارثه پسرخوانده حضرت علیه السلام ازدواج کرده بودن و تنها صحابی که نامش در قرآن آمده که این ازدواج رو خود الله تعالی در آیه 37 سوره مبارکه احزاب در آسمان انجام داد. سبحان الله. این ازدواج رو حضرت علیه السلام وقتی که زینب آمد از خانه زید بعدش که بیرون شد، حضرت عقدی نخوندن براش، مستقیم اومد نشست کنار رسول صلی الله علیه و سلم. چرا که الله تعالی فرمود فلما قضى منها زید وطرا زوجناکها لکی لا یکون علی المؤمنین حرج فی ازواج ادعیائهم. وقتی که زید طلاقش داد، ما خود به خود این رو به عقد تو در آوردیم. این که به امر الله تعالی بود و تمام ازدواج‌های رسول صلی الله علیه و سلم، من جمله ام المؤمنین عایشه که در روایت صحیح داریم که حضرت فرمود که من در خواب دیدم که جبرائیل آمد پارچه سبزی آورد، باز کردم چهره تو رو دیدم و فرمود که این همسر شما در دنیا و آخرت ازش ازدواج بکن و خواستگاری کن ازش. عایشه دختر ابوبکر است. ما هدفی که مثلا در اینجا ما می‌بینیم حضرت علیه السلام علی رغم این که با پسرخوانده با خانم پسرخوانده کسی ازدواج نمی‌کرد، اما آیه نازل شد که این رسم دیگه برداشته میشه. حضرت پیشگام شده، الان خودشون پیش رفتن. اهداف اجتماعی و اهداف شکستن و آداب و رسوم غلط یکی از اهداف این ازدواج و مادرمون زید فکر کنم که تا آخر زندگیشون هم زینب بنت جحش تا آخر زندگیشون هم افتخار داشتن و افتخار میکردن در بین دیگر مادرها که شما را به اصطلاح پدران و دیگه اولیای امورتان به ازدواج پیامبر در آورد، اما من را الله تعالی مستقیما به ازدواج پیامبرش در آورد. اگر خلاصه بکنیم استاد سیغل، ما در ازدواج‌های رسول صلی الله علیه و سلم خلاصه بحث این است که همه این ازدواج‌ها به امر الله تعالی و در راستای تحقق اهداف دعوت و پیشبرد
شرع مقدس اسلام هست. اهداف تعلیمی داشتیم، اهداف سیاسی داشتیم، اهداف اجتماعی داشتیم، اهداف ما تربوی داشتیم، ما قدرشناسی داشتیم، درس دادن به امت داشتیم، حمایت از بی سرپرست داشتیم. ما همه این اهداف در کنار هم جمع شدن تا رسول الله صلی الله علیه و سلم به اذن الله تعالی و با حکم خاص برای خودشون تعدد ازواج داشته باشن و آنچه که یک عده نشخوار میکنن هم برای ما هیچ اعتباری نداره. جناب استاد تقریبا در 5 دقیقه آخر برنامه قرار داریم. چه بهتر است که اگر صحبت داشته باشین در ارتباط به دیدگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم نسبت بزنم. موضوعی رو شما باز میکنین استاد صیقل که من حقیقتش هر وقت میخوام درباره این موضوع صحبت بکنم نمیتونم جلوی خودم رو بگیرم. وقتی که میبینم این انسان با این عظمت در اون جامعه‌ای که زن وقتی به دنیا میآمد و اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، قرآن میفرماید وقتی به یک مردی بشارت میدادن که زنت دختر زایید، از ترس و خجالت و شرمندگی صورتش سیاه میشد، یتوارا من القوم، مخفی میشد از شرم این که دختر به دنیا آمده. آر میدانست، ارزشی نداشت زن در این جامعه. حضرت علیه السلام آمدن در ازدواج با خدیجه به امت یاد داد که با همسرتون چطور زندگی کنید. در تعامل با دخترش زینب در وقتی که دامادش ابوالعاص در بدر اسیر شده بود یاد داد که چطور به محبت، به عشق فرزندانتون نسبت به همسرشون احترام بگذارید. زینب شوهرش ابوالعاص کافره، ایمان نیاورده، در جنگ بدر شرکت کرده، شمشیر کشیده بر علیه رسول صلی الله علیه و سلم. هرگز حضرت علیه السلام دخترش رو مجبور نکرد که زینب و ابوالعاص رو ترک کنه، چون به عشق زینب به ابوالعاص احترام میگذاشت. سبحان الله. به عشق رقیه به همسرش عثمان احترام گذاشت. رقیه مریض در بستر افتاده، مردم در بدر اولین جنگ اسلام حرکت کردن، 3000 فرشته از آسمان جبرائیل و میکائیل اومدن روی زمین میخوان بجنگن اینجا با کفار. حضرت به عثمان میفرماد بشین بالا سر دخترم. و وقتی که جنگ تموم میشه عثمان، وقتی که حضرت برمیگرده رقیه فوت کرده، میفرماد عثمان از اصحاب بدره. حمایت از رقیه رو، حمایت از دخترش رو، حمایت از یک زن رو مساوی میکنه با جهاد در بدر، با همسنگر شدن با جبرائیل، با همسنگر شدن با میکائیل، با همسنگر شدن با 3000 فرشته در آسمان و در روی میدان معرکه بدر. این چه محبتیه؟ کدوم انسان در طول تاریخ، نمیگم کدوم رهبر، یک انسان در طول تاریخ به والله اگر کسی بتونه پیدا بکنه تا بیاد و بیان معرفی بکنن که محبتش به دخترانش بیشتر از رسول صلی الله علیه و سلم به دخترانش بوده باشه، تا محبتش به همسرانش بیشتر از محبت رسول صلی الله علیه و سلم به همسرانش بوده باشه، تا زن رو بهتر از رسول صلی الله علیه و سلم معنا کرده باشه که اومد صحابی گفت یا رسول الله به کی احترام بگذارم؟ گفت به مادرت. گفت به کی خدمت کنم؟ گفت به مادرت. گفت به کی خدمت کنم؟ گفت به مادرت. بعد از اون فرمود پدرت. کی انقدر ارزش قائل شده برای یک زن که اویس در یمن آرزو و افتخار صحابی شدن رو داره و نام می‌نویسه یا رسول الله من میخوام بیام شرفیاب بشم، به محضر افتخار صحابی شدن رو داشته باشم، مادر پیری دارم نمیتونم ترکش کنم، بیام یا اونجا بمونم؟ گفت نه یا همونجا بمون، همونجا بمون. شرف صحابی شدن رو از برای این فرد حضرت صلی الله علیه و سلم نمیپذیره وقتی که به قیمت بی احترامی و نادیده گرفتن حقوق یک زن باشه. کجای تاریخ میشه همچین کسی رو پیدا کرد که دیدش به زن اینگونه محترمانه باشه و اینگونه ارزش و منزلت قائل باشه برای یک زن؟ کلا و حاشا، در تاریخ نداریم. خب استاد گرامی، فکر کنم که هر چه در این باره صحبت کنیم انتها و انجام نداره و صحبت در این مورد خیلی زیاد است. یک برنامه و 2 برنامه و 10 برنامه هم پایان پذیر نیست. در پایان این برنامه از برنامه‌های بازسازی اندیشه من از جنابتان استاد گرامی که از لحظات از وقتان خدمت ما و بیننده های عزیز و گرامی قرار دادید نهایت سپاس و امتنان دارم و امیدوارم که در برنامه‌های دیگر هم همراه با ما و بیننده های عزیز و گرامی همگام و همسفر بوده باشیم. مفتخر هستیم. خب عزیزان گرامی، در پایان برنامه از شما هم جهان سپاس و امتنان دارم و امیدواریم که
آنانی که در ذهنشان به شکلی از اشکال در این مورد شبهه ایجاد شده بود، این شبهات برطرف شده باشه و همچنین امیدواریم که یک روشنی انداخته باشیم در ارتباط و تعدد زوجات نبی رحمت پیامبر گرامی اسلام. تا برنامه آینده و دیدار آینده از تک تک شما عزیزان را به پناه الله متعال می سپارم. خدایا رو نگهدارتان و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. جزاکم الله خیر. سلام باشین. بارک الله فیکم.